رازهای قدرت بدنی عجیب رونالدو. اگه بازیکنی وجود داشته باشه که بشه به توانایی‌های فوق بشری اون قسم خورد، اون کسی نیست جز رونالدو. رونالدو با وجود اینکه الان 38 ساله است، مدعی شده که از نظر بدنی به اندازه جوون 20 و چند ساله قدرت داره. اون یه بار توی مصاحبه در سن 36 سالگی ادعا کرد که من فقط 23 سالمه و حالا میخوام بازی کنم. اما آیا تا حالا از خودتون پرسیدین که چی باعث شده رونالدو همچین قدرت بدنی عجیبی داشته باشه و هیچکی به گرد پاش نرسه؟ اگه دوست دارین با رازهای پشت قدرت بدنی فوق‌العاده رونالدو آشنا بشین، حتما تا پایان این ویدیو جالب با ما همراه باشین. مطمئنم شما هم مثل ما شگفت زده میشین. سلام دوستای خوبم، به کانال کلید تندرستی خوش اومدین. لطفاً زدن دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو فراموش نکنید. شنا. رونالدو عادت داره بعد از بازی به جای اینکه مثل بقیه بازیکن‌ها جلوی تلویزیون بشینه و استراحت کنه، به استخر سازی خودش بره و تنی به آب بزنه. به همین دلیل هم از آسیب‌های جسمی بازی محفوظ میمونه و هم هیکلش رو میسازه. سرمادرمانی یا کرایوتراپی. رونالدو در کنار سالن بدنسازی خودش همیشه از یک سیستم پیشرفته کرایوتراپی استفاده میکنه. این دستگاه داره یک محفظه است که حاوی نیتروژن مایع و هر بار رونالدو بعد 3 دقیقه در اون میسته و بدنش بین 160 تا 200 درجه سانتیگراد منجمد میشه. کرایوتراپی درد عضلانی رو از بین میبره و تورم، التهاب یا رگ به رگ شدن رو کاهش میده. به همین دلیل رونالدو خیلی زودتر میتونه خودش رو برای جلسه بعدی تمرین آماده کنه. خواب کافی شبانه. خواب کافی شبانه که دیگه از رازهای قدرت بدنی رونالدوه. رونالدو عادت داره شبا 8 ساعت کامل بخوابه. رونالدو توی مصاحبه گفت من عادت دارم شبا خیلی زود به رخت خواب برم و زود بیدار بشم، به خصوص قبل از مسابقات. تمرینات ورزشی سخت. حقیقت اینه که ماهیچه‌های رونالدو به قدرت بدنی فوق‌العاده اون مدیون تمرینات ورزشی سخته. رونالدو تا سن 11 ساله یک نوجوان لاغر و نحیف بود، به خودش اعتراف میکنه که تمرینات ورزشی سخت بهش کمک کردن که همچین هیکلی بسازه. رژیم غذایی مناسب. رونالدو گیاهخوار یا وگان نیست، اما به دلیل چربی زیاد مصرف گوشت رو محدود کرده. ماهی یکی از غذاهایی که رونالدو علاقه زیادی به اون داره. رونالدو یه بار توی مصاحبه درباره رژیم غذایی خودش گفت من یک رژیم غذایی با پروتئین بالا، با کربوهیدرات‌های سبوسدار، میوه‌ها و سبزیجات فراوان میخورم و از غذاهای شیرین پرهیز میکنم. رونالدو گاهی اوقات حتی تا 6 بار در طول روز غذا میخوره تا بتونه انرژی مورد نیاز برای تامینات بدنی سنگینش رو فراهم کنه. امیدوارم شما هم مثل رونالدو بدنی قوی و سالم داشته باشین و همیشه موفق باشین. لایک و کامنت یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.